با سلام خدمت دوستان عزیزم، این 79مین لایویه که من دارم اجرا میکنم. خیلی ممنونم که باز همتون هستید اینجا. برای اینکه دوستان همه جمع بشن، یکی از شعرهای مهمون عزیزمون خانم صدیقه ظهیری رو با صدای زیبا و دکلمه جناب آقای شاملو میذارم که گوش کنیم با هم تا دوستانمون جمع شن. این داستان نویسی هزار یک شب گروه معرفی استادان و هنرمندان تقدیم میکند. دلنوشته ای به قلم بانو صدیقه ظهیری. من دیوان جان در آغوش بقا، نپرس کجا نگو چرا، آه ای روح اسیانگر، در به سوی آسمان ها گیر، برو تنها برو سوی سفیدی ها، فضای کوچه ها مسموم و بیمار است، فضای کوچه ها مسموم و بیمار هست. ندارم باور این خوش باوری ها را، گناه از کیست؟ آه ای روح اسیانگر، سکوتی سهمگین در پشت این بغاست، سکوتی سهمگین در پشت این بغاست. سازمان لاودار سوسایتی یک سازمان عامل منفعه یا خیریه است که در راستای ترویج و تجهیز هنر و خلاقیت برای سلامتی فعالیت میکنه. لاودار سوسایتی با بنیانگذاری خانم تارا وها 5 ساله که در شهر کلگری در کانادا در حال فعالیت. ما در این مدت برنامه‌های ویژه عمومی متعددی را ارائه دادیم. از اون جمله نقاشی‌های دیواری بوده در سطح شهر، کارهای هنری دست جمعی به همراه خانواده‌ها، برنامه‌های آموزشی حضوری و کانال فارسی آموزشی هزار و یک شب در یوتیوب. تا به امروز ما خدمات این سازمان رو به افرادی که بیشترین بهره رو از این خدمات میتونستن دریافت کنن به صورت انسان دوستانه ارائه دادیم و حالا هم با پروژه داستان‌نویسی هزار و یک شب و معرفی هنرمندان و اساتید در خدمت شما بزرگواران هستیم. امشب هم یکی از دوستان عزیزمون رو مهمان داریم که هنوز متاسفانه نیست که تشریف نیاوردن، سرکار خانم صدیقه ظهیری هستن که من دعوت به لایف کردم ایشون و متاسفانه هنوز مثل این که خبری ازشون نیست. بله سلام، بله عطیه ظهیری هستن ایشون. سلام استاد جان. سلام علیکم. علیکم خانم، حالتون چطوره؟ بس
قربان شما، سلامت باشین. شما خوب هستین؟ با زحمت خواهش میکنم. تصویرتون درست نیست، لطف بفرمایید که تلفنتون به صورت افتاده رو ببینید. خوب شد؟ نه خیر، برگردونید تلفنتون رو به صورت افقی بذارید. خوبه؟ بله نور فکر کنم نور افتاده. بله نور پشت سرتون خیلی زیاده، تصویر خودتون اصلا معلوم نیست. الان خاموش میکنم. خواهش میکنم. خوب شد؟ بله بله خیلی عالی شد. حالتون خوبه خانم ظهیری؟ خیلی قربون شما، سلامت باشین. شما خوب هستین با زحمت های ما؟ خواهش میکنم. شرمنده کرد. خواهش میکنم. من خواهش میکنم که شما خودتون رو معرفی بفرمایید برای دوستان تا لایو رو شروع بکنیم. من صدیقه ظهیری با نام کاربری آتی ظهیری 191 که چی بگم، شعر و گاهی هم نویسندگی و در صورت از این حرفا. بسیار عالی. شعراتونه که لذت میبریم ما میخونیم، هر کدومشو که برای من فرستادین خیلی ممنونم ازتون. سرکار خانم میکنم، با توجه به این که برنامه ما یک برنامه هستش که در رابطه با هنر و خلاقیت، میخواستم ببینم چی شد که شما کارهای هنری رو اصلا شروع کردید؟ من از همون دوره میشه گفت دبستان دوست داشتم، مثلا انشام و اینا که مینوشتم تا دوره دبیرستان و اینا همیشه با نمره 20 بودم. داری کلا؟ بعد که حتی مدیرای ما اعتراض کردن به معلم ادبیات که ما در سطح دانشگاه هم 20 نداریم، که ایشون یه امضا میکرد برای من. بعد کم کم همینطوری خلاصه گاهی یه چیزی میومد تو ذهنم مینوشتم و اینا. نمیگم اونقدر پیشرفته هستم نه، ولی خب میبسندن. حالا توی فیسبوک که حسن استادا و دعوت میکنن و اینا، چند بارم که کلا شعرام انتخاب شده. باریکالله، آفرین. واقعا کارهای هنری چه تأثیری تو سلامتی شما داشته و داره؟ استاد جان خیلی خوبه، خیلی عالیه. فقط من چون یه مقدار خوب حالا از سالیان پیش یکم مشکلاتی داشتم و سه تا فرزندم از دست دادم اینا، یه خود این تو روحی من خراب شد، ولی در کل می نویسم آرومم، خوبم. شد. کتاب مطالعه می کنم، گاهی می نویسم، گاهی شد. بسیار عالی. متاسف شدم از صحبتی که کردید، ولی برای سلامتیتون شکر می کنم. قربان شما، شما لطف داریم. البته من آسیب پذیرم، میدونی، به خودم خیلی فشار نمیارم، قبول میکنم اون چیزایی رو که خدا مقرر کرده، همیشه پذیرا هستم. شاید به خاطر همینه خدا میگه خب پس حالا که تو راحتی بس ازا بهت بدم. امیدوارم که همیشه همینجور باشه، به خواسته هاتون برسیم و خداوندم همیشه در رحمت رو براتون باز گذاره. قربان شما، متشکرم. شما تا حالا چه تعداد اثر هنری و با چه موضوعاتی داشتین؟ فقط شعر بوده، یکی سه چهار تا سخنرانی هم داشتم که یکیشا صوتیشو براتون فرستادم. بله. بعد جایی اگه لازم باشه که ازم بخوان صحبت کنم میکنم. فقط شعر دیگه، کتاب میکنم، شعر مینویسم. حالا نمیگم اونقدر پیش کتاب تا حالا چاپ نکردین؟ کتابی تا حالا چاپ نکردین؟ نه چاپ نکردم، چاپ نکردم. آخه اینجا کتابی که باید چاپ بکنی، این مستلزم این هست که
میدونین دیگه خودتون دیگه، اگه بخواد این مسئله باشه اصلا چاپ نمیشه. ولی من خب تعداد من از اصلاف رئیس دانشگاه کشاورزی کرج اومدن دویست از استادا اومدن برای دیدن اینجا، بعد گفت من خواهش میکنم ازتون شما قلمتون رو دست بگیرین در مورد شهدا کتاب بنویسین. گفتم باشه چشم. ولی در خدمت شما عرض کنم که شما دوست دارید با هنرمندان دیگر هم همکاری داشته باشید یا نه؟ بله. شما دوست دارید با هنرمندان دیگر همکاری داشته باشید؟ مثلا برای بله بله شعر بگید، تنمیه برشون بنویسید، چند تا چیز هستن هستن. بله بله، نگاره های شعر فارسی هستن، نگاره های چیز هست، کلبه صاحب دلان هست، چند تا هستن که کلا 50 تا گروه دعوت هم اونتا نمیتونم نمیرسم که برم که بخوام زمان بذارم اونقدر که مثلا تا اینا برنامه‌شون شروع بشه. ولی خب تو همین گروه شاهکارهای پارسی تا حالا تو همین یه ماهه سه بار از شعرام استقبال شده به عنوان برنده اعلام کردن. آفرین. شعری الان دم دستتون دارید که برامون بخونید؟ یکی دوتا از قطعاتتون رو. بله میتونم خواهش کنم که برامون بخونید؟ چشم حتما، بایجزه. خواهش میدونم. در این دیار سایه و سرسام، در این دیار سایه و سرسام، در کوچه های ساکت بیرنگ، در دخمه های کهنه اندوه، در دخمه های تازه نیرنگ، در روزگار اخته آدم ها، در ماجرای مسخ هوشیاری، در خلوت اندیشه تبدار، در پیچش آزار بیزاری، در باور شیرینی شیرین، در جذبه تک ضربه فرهاد، در ناامیدی های هر امید، در قامت بشکسته فریاد، در نامرادی های دودی رنگ، در کامیابی های هر مراد، در جشن نامیمون انترها، در مرگ دردآلوده پندار، در انتهای تابش یک روز، در ابتدای یک شب یلدا، در نیمه راه قله میعاد، در آرزوی مفلح فردا، در نقمه سکراور هر چنگ، در دخمه ترساور هر تار، در روشنی های نکبتبار، در شوق پرواز کبوترها، در انتظار مقدم باران، در قربت شهر خیشاوند، در سرفش راه کوهستان، در التهاب رفتن و گفتن، در بی‌تفاوت بودن و ماندن، در شور بی‌پروایی و فریاد، در نشعه افیونی خفتن. آری برادر، خسته از تردید، ما هر دو در بندیم. احسن. خوب بود، صدا رسا بود. میدونین یه خود از شعرهای منم اگر به دست اینا برسه دخل آدم میارن، خاطر همین چاپ نمی کنم. خودشون یه در جریانی ایشالله که مورد البته هست که بخوام بدم چاپ کنن. بله میتونم آشنا پیدا کنم بدم چاپ کنن، ولی به هر صورت خود همچین مشکل داره. مشکل دنبال مشکل نرید شما. بعد بله؟ میگم شما هم دنبال مشکل نرید. نه نمیرم، سعی میکنم نرم. میرم مثلا همون که تو دنیای مجازی ارائه میدم کافیه فکر کنم. ولی خب حالا فکرش هستم که به هر صورت جمع بشه یه من حدود 30 خورده ای شعر هست، 30-40 تا. منم اینو حقیقتش توی این 5-6 ساله شروع کردم به نوشتن. بله. بعد تو فکرش هستم که بدم چاپ. انشالله که
بره و چاپ بشه و موفق بشه. من همشو براتون میفرستم، شما اگر اونجا میخواین استفاده بکنین از شعرها یا کتابی چیز بکنین که برای خیریه باشه و اینا، من حاضرم در خدمتتونم بفرستم. ممنون میشم ازتون، لطف میکنید، مرسی. خواهش میکنم، بزرگواری. شما دیدگاهتون نسبت به هنر و خلاقیت چیه؟ خیلی خیلی دوست دارم، خیلی خیلی دوست دارم. من تو میگم در اثر این مشکلاتی که بالاخره پیش اومد و فوت فرزنده و از این حرفا و همشون هم دستشون رو خونده بودن، لیسانساشون رو گرفته بودن، متاسفانه یکیشون که توی سال 67 شهید شد که مهندس بود، داشت درس میخوند، هنوز درسش تموم نشده بود. دوتاشون هم که دبیر بودن، اونا هم لیسانس بودن که اونا هم در پس و دو پس بودن. متاسفم واقعا، تسلیت بهتون میگم. و دوست داشتم بگم حالا این به خاطر این که سر درستی گفتار باشه خدمتون عرض کردم. تسلیت میگم بهتون. به هر صورت داغ عزیز بسیار سخته. قربان شما، تشکر. میگه خیلی سال پیشه من در خدمتم. خواهش میکنم. در حال حاضر شما مشغول چه نوع فعالیتی هستید؟ من هیچی، یه زمانی یه مثلا مؤسسه خیریه‌ای تشکیل دادم، البته خودگردان بود. بله. نه از دولت کمک و اینها نه، خودگردان. حدود تقریبا 50 تا خانواده ایتام زیر پوشش داشتم. بله. البته بگم من خرج میکردم، نه تا اونجا که در توانم بود میکردم، ولی این پول کلهم از امریکا میومد. بله. میرفتن تو حسابمون، اون هم از جواهر سازایی که اونجا هستن. نه، خدا خیرشون بده. قربان شما. توصیه شما برای کسایی که تازه هنر رو شروع کردن و کارهای هنری رو شروع کردن و بخوان حرفه‌ای بشن، چه نصیحتی براشون دارید؟ چه توصیه‌ای دارید؟ البته من کوچکتر از اونم که بخوام بکنم، منطقی مرتب خیلی خوبه، خوبه، بهتر از این که برن تو خیابون هره که بچرخن و نمیدونم بیهوده وقتشون رو بگذرونن و هم سطح تفکرشون میره بالا، هم این که بالاخره سرگرم میشه، هم یه بچه هاشون هم به همین نسبت روش میکنن. این خیلی خوبه اگر این کارو بکنن. و خوشبخت داره خیلی هستن، خیلی شاعر هست تو ایران زیاد داریم. شاید اون شعرهای قدیمی که خب حالا مثل حافظ و سعدی و مثل اینا خب یه بزرگان شعر و ادبیات و اینا بودن، ولی الان شعر نو اومده رو کار. شعر نو خب بیشتر باب جوونا هست. بله. من توصیه میکنم بی خود وقتشون رو هدر ندن، در اینی که درسشون رو میخورن، در موقع زمان بیکاریشون، در مواقع حتما حتما به این کارا بپردازن. حالا هر کار هنری که باشه، هر کاری که دوست دارن فکر میکنن. توی این کاری که شما شروع کردید، توی کاری که شما شروع کردید به عنوان هنر و نوشتن و شعر گفتن، چه اشخاصی بهترین تأثیر رو در شروع و دوام این کار داشتن برای نوشتن شما؟ من حقیقتش خودم، بله من می نوشتم خودم، ولی یک بار استاد رشیدی که مرد حضورتون هستن، من وقتی ایشون شعر می ذاشتن تو نگارای فارسی، من جوابی که می دادم براشون با شعر می نوشتم. بعد زد برام که شما شاعری یا نویسنده ای؟ گفتم هیچ کدوم نیستم، اسم روم هیچ کدوم نیستم. گفت نه، شما شاعری، هم نویسنده ای، هم شاعری، مخصوصا شاعر، شعراتو شعر سپیده، البته این نه که الان خوندم، شعراتو شعر سپیده که کمتر کسی از پسش برمیاد. بعد از اونجا من میگم قبلنم می نوشتم، ولی به همینطوری می نوشتم، برای این باور نبودم، دوست داشتم، ادبیاتو کلن دوست داشتم.
بعد دیگه شروع کردم دیگه خود نوشتم یا زشت کردن و دیگه به نظرم که خوب نمیدم نظر شما چیه. خوبه خوب خوبه؟ آره من چند تا شعری که برای من نوشتید با فرستادید خیلی خوب بود که من دو تاشم دادم جناب آقای شاملو زحمت کشیدن و براتون دکلمه کردن که حالا بعد از برنامه براتون حتما برای به عنوان هدیه از طرف پروژه براتون میفرستم بیاد خدمت شما. خیلی ممنون. بایش میکنم. الان از شعرهای سفیدتون چیزی دارید دم دستتون که بخونید برامون؟ اصلا من نمیدونی اصلا دیگه شعرها محقفش اسم و رسمی نذاشتم ولی حالا هم سفید محسوب میشه هم شعر نو حساب میشه. نه من انقدر این دفتر من در هم بر همه چه مثلا یکیش مترسک. مترسک را دار میزنن جرمش دوست داشتن پرنده. چرا؟ چون آزاد است و گذرگاه مستقر آغشته با خون. میگم خط خطیه. به چه جرمی لبها را جراحی میکنن؟ به جرم تبسم؟ به جرم شوق؟ به جرم دلتنگی برای رهایی؟ خیالت راحت ای دوست و صد افسوس، اما قدم آهسته بردار، اینها به این به همت تو بستگی دارد. مثلا یه شب دیشب خوابید همینطور خوابم نبود، یه دفعه اومد خیال تو سرم. بله. مثلا یک کلمه، ببین یک کلمه باید بیاد، یک کلمه بعد من شروع کنم، همون موقع باید بنویسم اگه نه پرومش میشه. مثلا دیشب خیال خام همه عمرم نه ببخشید زبان این تنباد حوادث نه ببخشید این نیسته این تیکه تیکه نوشتم بعد یه دفعه نوشتمش سمجاش. شما ساعته بیکاری کنی چه کار میکنید؟ بله؟ ساعته بیکاری رو چه کار میکنید شما؟ بازم میشینید مینویسید؟ مینویسم، تلویزیون نگاه میکنم، کتاب میخونم، چون تنها هستم میدونید؟ اینه که مقصد شبا چون خیلی بد خوابم بیشتر شبا. همه عمرم در گذشت با نگاهی همه مفهوم، پر از خاطرات تلخ زمان، اما خروشان در سیر تقدیر زمان. احشاه بانوی عزیز، نگریستم و نگریستم و مرور کردم نگاه پر از ابهام را، چه تلخی ها دیدم از جور زمان. در آن دم که به آوارگی بردند اسیران را، ما ماندیم و دنیای غم و یک احساس غریب. زان همه چشمان گریان بر در آرزوهای بیکران، اما من نگاه هم ماند و یک حس عجیب زین همه امیدهای پوچ و توخالی. مبهوت بیم غالب ماندن در امهای دور. دیدم که من بهانه بودم برای گریستن هر آن که دردی داشت. دیدم که من بهانه بودم برای گریستن هر آن که دردی داشت. وای من ای شهدا، ای گلبرگ‌های خونین شلمچه، ای دل‌های سوخته فکه، ای گلوله‌های تشنه و ای تشنه‌های فرات شهادت. شما رفتید و ما ماندیم و یک راه ناتمام. شما رفتید و ما احسنت. البته تو دانشگاه دعوت کرده بودن دانشگاه. بله. اجرا کردم. بله فرستاده بودید یه قطعه یه قسمت از سخنرانیتون.
شدیدم. آره اون جدا بود، اینم جدا، مال سال بعدش. سرکم خانم زهیری، شما اگر توانایی و قدرت تغییر داشتید و میتونستید یه چیزهایی رو در زندگی عوض کنید، چه چیزی رو راجع به خودتون تغییر میدادید؟ دیگه دیر شده استاد جان، از ما گذشته دیگه. نه حالا چیزی رو تغییر بدم، همین مشغوله نوشتن بشم با سرم با همین چیزا خودش خوبه. چیزی دیگه برای تغییر دادن نیست. مثلا منظور شما چیه؟ منظورتون رو واضح تر می فرمایید. کلا میگم اگر نیروی داشتید، من از همه سوال میکنم چون این سوالای ما به صورت کلیشه‌ایه، از همه این سوالو میکنم که اگر واقعا یه قدرتی داشتید میتونستید که یه چیزایی رو عوض کنید، چه چیز رو راجع به خودتون عوض میکردید؟ دوست داشتید که چه چیز راجع به شما عوض میشد و زندگی چه تغییری میکرد براتون؟ من خیلی دوست داشتم اگر حوصله‌اش داشتم درس هم ادامه دادم. اصلاً یک عالی بهترین که دیگه متاسفانه تیر شد، به درس هم ادامه دیدم که خب دیگه حالا از سن ما گذشته و اینا. من خیلی زود ازدواج کردم تو سن حالا اون زمان مثلا 13 سالگی. خب ولی واقعا همیشه همون موقع می نوشتم، همون موقع کتاب خیلی مطالعه می کردم، کتاب اون موقع زیاد مطالعه میکردم. الان خب در این گرفتاری و مصیبت هایی که پیش اومد یه خود منو در اصل میشه گفت خاموش کرد، ولی هر کاری از دستم برمیاد هر کاری بتونم انجام میدم. آفرین برشون، آفرین برشون. بیشتر دوست دارم فعالیت تو جامعه داشته باشم، یعنی دستگیری کسایی که نیاز دارن، مثلا یه همچی چیزایی، حالا نه مادی، حداقل با صحبت با حرف بوده. آفرین، خدا خیرتون بده. شما کاراتون رو توی فضای مجازی یا پیج مخصوصی هم قرار میدید که دوستان اگه بخوان بخونن دسترسی داشته باشن، چطور میتونن؟ هست تو پیج هست، توی فیسبوک هست، اینستاگرام هست، یوتیوب هست. بله بعد تو یوتیوب مثلا الان یکی از صحبت ها تو یوتیوب هست. بله البته چند تا بوده، من تا طولان مدت بوده این چیز نمیشد، لود نمیشد. بله من گرش بدم. بله متوجه. دوست دارم، خیلی دوست دارم اگر خدا یاری کنه حوصله ای داشته باشم، از چیزی دریغ نمی کنم، از کسی هم دریغ نمی کنم. آفرین بشون خانه ظهیری. اون همه قدرت هایی که صحبت کردم گفتی حالا از ما گذشته، از مردم نگذشته، چی که واسه مردم می کردی اگه می خواستی، اگه توانایی تغییر داشتی؟ والا اگر توانایی مالی داشتم کمک های مردمی می کردم، کمک های مردمی به بچه های بیست‌سرپرست، به ایتا، خودم زیر پوشش می گرفتم. اگر حتی تو خونه خودم 10 تا می پذیرفتم، من تا این مراتب توانایی مالی می خواد، می دونید؟ بله بله متوجه است. پس اگر که می تونید، یعنی هر کاری هست برای هر کسی حاضرم انجام بدم. آفرین بر شما. من یه تعداد سوال می کنم از همه که این تعداد سوال من تقریبا تموم شد، یه سوال بیشتر نداریم. اگر شما حرفی صحبتی دارید برای معرفی خودتون بفرمایید، چون که این به اصطلاح فیلم لایو، فیلمیه که برای شما میره و در یوتیوب پخش میشه و دیگران میبینن و بر اساس سخنان شما برای شما امتیاز میزنن، همون لایکی که میزنن براتون امتیاز شما میشه. مشکل و اگر مشکلی اگر صحبتی دارید بفرمایید که زبط میشه صداتون. خیلی خوشحالم که با شما آشنا شدم، خیلی ممنون. واقعا یه کار اصولی و اساسی انجام میدین و این خودش تشویقی هست برای جامعه بشریت، برای
ما حالا برای کسای سنای ما مثلا خودش خیلی خوبه، خیلی دلگرمی خوبی هسته. من فکرم ساعت 8 از 8 شب منتظر بودم جواب تلفن هیچ کس نمیده که تلفن نشه. بله الانم برای تو پیام دادم استاد، آخه یه بار زده بودین 8:30، یه بار زده بودین 9، ولی من آمادگی داشتم. من بیشتر دوستان گفتن که هرچی دیرتر باشه ما سر کار هستیم، میایم نمیرسیم ببینیم. آره خب آقا درسته آقایون سر کار هستن، وقت بیشتری دارن. بله منم واقعا خوشحال شدم تونستم یه دو تا خط خطیامو خدمتتون ارائه بدم. لطف کردین. احیانا در اونجا کتابی چاپ میکنین یا هر چیزی برای امور خیریه مشکلی نیست. ما کتابی در چاپ نخواهیم کرد، یعنی کتاب فقط یه کتاب قراره چاپ کنیم و اونم کتاب هزار و یک شبه که اون کتاب هزار و یک شب هم هزار و یک هنرمند از تمام هنرها، فرقی نمی کنه، تمام اون کسایی که فیلمشون توی یوتیوب بتونه امتیاز بیاره و بالاترین امتیاز بیاره، اون از اونها 1001 نفرش انتخاب میشه. البته ایرانی نیستن همشون، تو بخش فارسی زبان، بله تو بخش فارسی زبان از افغانستان و تاجیکستان، بله بعد خدمت شما عرض کنم که فقط همین کتاب مردم دوستانی، کار همگانی، یک کاری که همه دوست دارن، همه علاقه دارن بیان سمتش. و متاسفانه ما خیلی جوون یارا سنای بالا داریم، شاعرهای خیلی خوب هستن، نویسنده های خیلی خوبی هستن، بعضشون حمایت نمیشه که میدونیم کتاباشون به چاپ نمیرسه، اجازه چاپ نمیدن. من یه بنده خدای آقای علیرضا پوروافی را نمیدونم میشناسین یا نه. خب این یه شاعر و یه نویسنده خیلی بزرگی هسته. خب ایشونو باید در ترکیه کسایی که میشناسن باید ایشونو به من معرفی کنه، تلفنی آدرسی. من صفحهشو براتون میفرستم براتون دعوتش میکنم. واقعا خیلی مرد بزرگ و خیلی با توجه به اینکه الان در کشوری که زندگی میکنه، حالا کشورشو نمیگم، یعنی خیلی به این کسایی که از اینجا میرن، چه جوونن چه چیز هستن، کمک میکنن، حتی ممکنه 20 روز تو خونش از اینا پذیرایی کنه. بله. و توی ترکیه خیلی فعاله، اینجا نمیتونه فعال باشه. بله. ترکیه فعاله، شالا که کاراشون همه کارایی باشه که به صورت عامل منفعه خیرشون به مردم همه جا برسه، چون مردم دنیا فرقی انشالله یکی از مطبات زندگی هست. بله. من آخرین سوالم از شما دارم و اون آخرین سوالم هم اینه که نظرتون نسبت به برنامه‌ها و فعالیت‌های ما چیه؟ لطف کنید اینم بگید که من دیگه مزاحمتون نمیشم. نه خواهش می‌کنم، شما مراهمین، شما لطف کردید، خیلی عالیه. من واقعا وقتی که آشنا شدم، یعنی اومدم لایو خانم شهریاری رو دیدم، بعد استاد رشیدی رو دیدم. بله. که دیگه خود شما بعد برای من پیام دادین و کردین، مثل که استاد رشیدی معرفی کردین، نمیدونم اساسیت خیلی خوبی داریم با تو فیسبوک. بله متاسفانه ما نمیتونیم با همشون به اصطلاح، من در روز اونقدر من ارتباط بگیرم که خدا میدونه، خودشون باید ارتباط برقرار کنن، من خیلی کم میتونم. درسته. یه نفر، دو نفر، سه نفر، ده نفر رو من میتونم دعوت کنم، ولی خودشون وقتی بله. خصوصا این شاعر افغان چه ادبیات بالایی دارن. بله الان از دوستان افغان هم چون زیاد هستن تو گروه، متاسفانه به خاطر اینترنت ضعیفی که اونجا هم دارن که بدتر از ایرانه، نمیتونن دیگه، نمیتونن ارتباط برقرار کنن و لایو بذارن متاسفانه. خیلی ادبیات بالایی دارن، ما نداریم اون ادبیات ها، یعنی اونایی که سواد دارن، اونایی که
شاعرن و نویسنده هستن، ادبیات فوق‌العاده بالایی دارن. بله بله واقعا هم همینطوره. خانم ظهیری خیلی ممنونم از وقتی که در اختیار ما گذاشتید که ما تونستیم با شما صحبت بکنیم و خدمتتون عرض کنم که اطلاعات خوبی از شما گرفتیم، صحبت قشنگ و ساعت خوبی داشتیم با شما. امیدوارم که همیشه خوش و سلامت و موفق باشید. اگر امری نیست که دوستانمون خداحافظی بکنیم. قربان شما، خیلی لطف کردین، ممنون از کسایی هم که شرکت کردن، خیلی لطف کردن، مرسی، ممنون. خواهش میکنم، لطف کردین. شبتون بخیر. حالا که موفق باشین، واقعا موفقیت شما رو تو اوج من ببینم. قربونتون برم، خیلی ممنونم از لطفتون، همچنین شما. شما و دوستان همه رو به خدا میسپارم. خدا نگهدار. قربان شما، قربان شما. خدا خشم.